ارسطو حدود سال 384 قبل از میلاد توی پادشاهی مقدونیه یونان باستان به دنیا آمد. باباش پزشک مخصوص دربار بود. ارسطو بعداً تبدیل شد به یکی از تاثیرگذارترین فیلسوفای تاریخ. اونقدری که بهش لقب‌هایی مثل استاد یا فقط فیلسوف رو دادن. اولین کار بزرگش این بودش که معلم اسکندر کبیر شد، کسی که کمی بعدش رفت و کل دنیا رو فتح کرد. بعدش ارسطو رفت آتن و یه مدت با افلاطون کار کرد، ولی بعدش تصمیم گرفت راه خودش رو بره و یه مدرسه کوچیک به اسم لیسیوم راه انداخت. جالب بدونین که دبیرستان فرانسه یعنی لیسه به افتخار همین مدرسه اسمشون اینه. ارسطو موقع درس دادن و بحث کردن دوست داشت راه بره. واسه همین به شاگرداش لقب پیاده روها یا همون پرپاتتیک رو دادن. خیلی از کتابای ارسطو در واقع یادداشت‌های سخنرانیاش بودن. اون حسابی کنجکاو بود که بفهمه چیزا چجوری کار میکنن. مثلا جوجه توی تخم چجوری رشد پیدا میکنه، یا ماهی مرکب چجوری تولید مثل میکنه، یا مثلا چرا یک گیاه توی یه جا خوب رشد میکنه ولی توی جای دیگه اصلا کلا رشد نمیکنه. و از همه مهمتر چی باعث میشه که زندگی یه آدم یا حتی کل یه جامعه خوب پیش بره. برای ارسطو فلسفه یعنی خرد عملی، چیزی که به در زندگی روزمره بخوره. ارسطو 4 تا سوال بزرگ فلسفی رو مطرح کرد و جوابشون هم داد. اول، چه چیزی آدم‌ها رو خوشحال میکنه؟ توی کتاب اخلاق نیکوماخوسی که از پسرش اسمشو برداشته بودن چون کتاب رو مثل که ویرایش کرده بوده، ارسطو دنبال این بود که بفهمه چه چیزی باعث میشه که انسان‌ها زندگی خوبی داشته باشن یا نداشته باشن. اون میگفت آدمای خوب و موفق یه سری فضیلت‌های خاص دارن و پیشنهاد میکرد که باید بهتر بفهمیم این فضیلت‌ها چی هستن تا هم توی خودمون رشدشون بدیم و هم توی بقیه بهشون احترام بذاریم. ارسطو روی 11 تا فضیلت اصلی تمرکز میکرد: شجاعت، میانه‌روی، بخشندگی، شور و بزرگی، بزرگواری، عزت نفس، صبوری، راستگویی، شوخ طبعی، خوشرفتاری و فروتنی. اینا رو به عنوان یه ویژگی کلیدی یک انسان خوب و موفق معرفی کرد. ارسطو متوجه شد که هر فضیلت درست دقیقاً وسط 2 تا رذیلت قرار داره. چیزی که خودش بهش میگفت حد وسط طلایی، مثل تخته متعادل روی مثلث. یعنی یه تعادل کامل بین 2 حد افراد و تفرید در شخصیت. مثلا توی کتاب 4 اخلاق ماخوسی زیر عنوان جذاب فضیلت‌های گفتگو، بذل‌گویی، لودگی و خشکی، ارسطو بررسی میکنه که چجوری بعضیا توی مکالمه بهتر عمل میکنن یا بدتر عمل میکنن. چون به نظر ارسطو بلد بودن یک گفتگو خوبی که از اجزای زندگی خوبه. بعضیا مشکلشون اینه که حس ظریف شوخ طبعی ندارن. یعنی نه همون آدمای خشک مذهبی یا خشک مقدسن. یعنی کسایی که هیچ جوره به درد معاشرت نمیخورن، چون نه چیزی به جمع اضافه میکنن و نه تحمل چیزی رو دارن و از همه چیزم دلخور میشن. از اون طرف یه عده‌ام توی شوخی کردن خیلی زیاده روی میکنن. همون دلغکایین که نمیتونن جلوی خودشونو بگیرن و هر چیزی رو به شوخی میگیرن، حتی خودشون و بقیه رو. فقط برای اینکه یه خنده از کسی بگیرن، چیزایی میگن که یه آدم با سلیقه اصلا به زبون نمیاره. اما آدم با فضیلت توی این زمینه حد وسط رو نگه میداره و شوخ طبعه ولی با ملاحظه. یکی از لحظات جالب توی فلسفه ارسطو وقتی که اون از جدول خیلی کم، خیلی زیاد و مناسب برای تمام فضیلت‌ها تنظیم میکنه. نمیتونیم رفتار خودمون رو توی زمینه‌ها یک شبه بخوایم تغییرش بدیم، ولی تغییر در نهایت ممکنه. ارسطو میگه که نیکویی اخلاقیه که نتیجه عادته. این تغییر زمان میبره، تمرین میخواد و نیاز به تشویق هم داره. بنابراین ارسطو میگه کسایی که فضیلت ندارن باید به عنوان افراد بدشانسی خورده در نظر گرفته بشن، نه آدمای شرور. اونا به نصیحت یا زندانی شدن نیاز ندارن، بلکه به معلمان بهتر و هدایت بیشتر احتیاج دارن. دوم، هنر برای چیه؟ توی اون زمان هنر محبوب و پرطرفدار تراژدی بود. آتنیا توی جشن اجتماعی توی تئاترای روباز بزرگ نمایشی خونین تماشا می‌کردن. آیسیخولوس، اوریپیدوس و سوفوکلوس اسمای آشنا معروف بودن. ارسطو هم یه راهنمای چجور نمایش عالی بنویسیم رو نوشت. این کتاب پر از نکات عالیه برای نویسنده‌های نمایشنامه. مثلا یکی از نکات مهمی که استفاده میکنه از لفظ پریپیتیاه، یعنی تأخیر در سرنوشت، جایی که برای قهرمان همه چیز از عالی به وحشتناک میره. مثلا توی فیلم تایتانیک لئوناردو دیکاپریو کیت وینزلت رو به دست میاره که این خیلی فوق‌العاده است، بعدش کشتی به یخ برخورد میکنه و این افتضاحه. همچنین آگنوریسیس هم مهمه. لحظه‌ای که افشاگری دراماتیکه که قهرمان به طور ناگهان متوجه میشه که زندگیش یه فاجعه بوده. اما هدف اصلی تراژدی چیه؟ چرا یه جامعه باید بیاد و با هم ببینن که چه چیزای وحشتناکی برای شخصیت اصلی اتفاق میفته؟ مثلا اودیپوس یا همون اودیپ توی نمایشنامه سوفوکلوس به طور اتفاقی پدرش رو میکشه. با مادرش ازدواج میکنه، بعدم که میفهمه این کارو کرده، از عذاب وجدان و ناامیدی چشمای خودش رو در میاره. جواب ارسطو کاتارسیسه که توی یونانی به معنی پاکسازیه.
کاتارسیس یه نوع تمیز کردن درونیه. یعنی شما از شر چیزای بد خلاص میشید و توی این مورد پاکسازی احساسات درونی ما، مثلا سردرگمیمون درباره احساس ترس و ترحم. ما معمولاً یا ترس‌های بزرگ و اغراق‌آمیز داریم یا اصلا به اندازه کافی نمیترسیم. تراژدی به ما یادآوری میکنه که اتفاقات وحشتناک میتونه برای آدمای خوبم بیفته، حتی خودمون. یه نقص کوچیک میتونه باعث بشه که یه زندگی کامل از هم بپاشه. بنابراین باید برای کسایی که اقداماتشون به طور فاجعه آمیز اشتباه میره ترحم بیشتری داشته باشیم. ما نیاز داریم که این حقیقت‌های حیاتی دوباره و دوباره به طور جمعی به ما یاد داده بشن. وظیفه هنر به نظر ارسطو اینه که حقایق عمیق درباره زندگی رو تو ذهن ما بخواد جا بندازه. دوم اینه که دوستی‌ها اصلا برای چی ان؟ توی کتاب 8 و 9 اخلاق نیکوماخوسی ارسطو 3 نوع مختلف دوستی رو شناسایی میکنه. یه نوع دوستی وجود داره که هر دو نفر دنبال تفریح هم به وجود میاد. علاقه اصلیشون در لذت خودشه و فرصتی که از اون لحظه به وجود میاد و از طرف دیگه هم اون رو فراهم میکنه. ما با آدمای دیگه هم نیاز داریم تا لحظات خوبی داشته باشیم. یه جورایی به همصحبت‌های خوش برخورد نیاز داریم. بعد دوستیایی داریم که بیشتر شبیه آشناهای استراتژیک هستن. اونا فقط تا زمانی که امیدی به منفعت از این دوست داشته باشیم از اون همراهیشون داریم لذت میبریم. بعد دوستی واقعی داریم. نه کسی که مثل خودت باشه، بلکه کسی که شبیه تو نیست ولی همونقدر که برای خودت اهمیت قائلی برای اونم اهمیت قائلی. غم‌های یک دوست واقعی غم‌های تو هم میشه. شادی‌ها شادی‌های تو هم هست. این نوع دوستی بیشتر تو راضی پذیر میکنه اگر یه موقعی اتفاقی برای اون شخص بخواد اتفاق بیفته. اما این دوستی خیلی قوت بخشه. تو از مسیر دایره محدود افکار و نگرانی‌های خودت رها میشی. وارد زندگی کسی دیگه میشی و با هم دیگه بزرگتر، باهوشتر، مقاومتر و عادلانه‌تر میشید. شما فضیلت‌هایی رو با همدیگه اشتراک میذارید و نقص‌های همدیگه رو از بین میبرید. دوستی به ما میگه که باید چی باشیم. این واقعا به طور دقیق بهترین بخش زندگیه. چهارم، چطور ایدام میتونن توی دنیای شلوغ امروزی نفوذ پیدا کنن؟ مثل خیلیای دیگه ارسطو از این موضوع شگفت زده شده بود که بهترین استدلال همیشه برنده بحث یا نبرد نمیشه. او میخواست بدونه که چرا این اتفاق میفته و چه کار میشه برای این کار کرد. فرصت زیادی برای مشاهده داشت. توی آتن تصمیمات زیادی توی جلسه‌های عمومی گرفته میشد. اغلب توی آگورا، میدون اصلی شهر، سخنران رو با هم دیگه رقابت میکردن تا نظر عموم رو بتونن جلب بکنن. ارسطو راه‌های زیادی رو بررسی کرد که چطور مخاطبان و افراد تحت تاثیر عوامل زیادی قرار میگیرن که ارتباط مستقیمی با منطق یا واقعیت‌های قضیه ندارن. این موضوع میتونه اعصاب خردکن باشه و خیلی از افراد جدی خصوصا افلاطون ازش بیزار بودن. اونا از بازار یا بحث‌های پوپولیستی دوری میکردن. اما ارسطو بلند پروازتر بود. اون هنر بلاغت رو اختراع کرد. هنری برای متقاعد کردن مردم که با شما موافق باشن. ارسطو میخواست که افراد متفکر، جدی و نیکوکار یاد بگیرن که چجوری متقاعد کننده باشن تا بتونن به کسایی که قبلا موافق نیستن برسن. اون چند تا نکته بی زمان رو بیان میکنه. باید ترس‌های مردم رو بشناسی، به رسمیت بشناسی و آرامش بدی. باید جنبه اساسی مسئله رو ببینی. آیا غرور کسی در خطره؟ آیا احساس شرمندگی میکنه؟ و بر اساس اون باید رویکرد خودت رو تنظیم کنی. باید موضوعی رو به شوخی بکشی چون توجه مردم کوتاهه. ممکنه از لازم باشه که از مثال‌ها و تصویرهای استفاده کنی تا حرفت زنده بشه. ما دانش آموزای مشتاق ارسطو هستیم. امروز فلسفه شاید به نظر نیاد که خیلی فعالیت عملی باشه. شاید دلیلش این باشه که اخیراً توجه کافی به ارسطو نکرد.